سلام سلام، صدای منو از یه روز آفتابی از سیدنی دارید. نمیدونم چی جوریه که هر وقت تصمیم میگیرم یه غذای غیر ایرانی درست بکنم خودم براش کلی هیجان دارم، به خصوص اگه اون غذا رو تا حالا درست نکرده باشم. اومدم توی یک سوپرمارکت ایتالیایی محلی برای اینکه چند قلم جنس به خصوصی که میخوام و ترجیح میدم از مغازه ایتالیایی ها بگیرم. یه اپ دارم که مشخص میکنه این آیتمایی که میخوام بخرم از نظر غذایی چقدر سالمن. خب این پاستایی که امروز میخوام بخرم باش غذا درست کنم، بذار اسکنش کنیم ببینیم که چه عددی رو نشون میده. 100 از 100 کنم اورگانو. این قسمت خریدن پنیر خودش کلی هیجان داره، یعنی من عاشق این پنیرهای تازه تو سوپرمارکت های ایتالیایی ام. اورگانو. پارمزان چیز، پکورینو.